یه فرقی بین همه زنای این شکلی هست. آیندهش هر جوری که هست شبیه خودشه، نه شبیه پدرشه، نه شبیه برادرشه، نه شبیه بچه هاشه، نه شبیه هیچ کس نیست. با یک عالم نخ نامرئی به خودش وصله. شهبانو علیزاده هستم، متولد 41. تولد من آمل. پدرم کشاورز بود، مادرم خونه‌دار بود. ما یه خواهر برادر بودیم. پدر مادر ما از هم جدا شدن. پدر رفت زن گرفت، مادر رفت ازدواج کرد. تا قبل از اینکه موقع مدرسه‌ام باشه خب پیش نامادری بودم. بعد از اینکه به یه سنی رسیدم که موقع مدرسه‌ام شد، ناپدریم برگشت به مادرم گفت حالا برو دخترتو بیار، اینو ما نگه داریم. منی که آورد بچه‌های خودش رو میفرستاد مدرسه، ولی منو نفرستاد مدرسه. دیگه یکی از آرزوهای زندگی من بود که میگفتم خدای میشه من یه روزی این مدرسه برم اسم خودم رو بتونم بنویسم. یعنی یکی از آرزوهای زندگی من بود. از 6 سالگی دوست داشتم که مخصوصاً آشپزی بکنم. یه روز تو یه خونه بودیم، مامانم برنج نهار ما رو شست، رفت بازار خرید بکنه بیاد. من یه چهارپایه گذاشتم، این گاز رو کبریت زدم روشن کردم، توی برنجی که شسته بود آماده بود مامان باعث می اومد نهار دم میکرد، توش یه قاشق پر زردچوبه ریختم، برنج رو دم کردم. گفتم الان مامانم بیاد انقدر خوشش میاد قربون صدقه من میره که من براش برنج پلو رنگی پختم. مامانم وقتی اومد تو خونه دید بوی بدی میده گفت تو چیکار کردی؟ گفتم برنج پختم. وقتی در دیگه برنج رو برداشت دید برنج بوی بد زردچوبه میده، اون روزم جارو رو گرفت یه حسابی کتک حسابی خورد. ازدواجم خودش یک کتابه. من 12 سالم بود. داداش خدا بیامرزم تهران سر کار بود با یه پسر بابل، دوست رفیق صمیمی باش بود. منم بهش میگفتم داداش. مامانم اون روز اومد گفت پسر اومدی؟ ما میخوایم خواهر تو رو عروس بکنیم و حالا من اصلا خبر ندارم. شما داداشش هستی و باید باشی. این پسر همینجوری که داره به مامانم داره به این پسر دوست داداشم میگه، این پسر میزنه زیر گریه. همون شب مادرم فهمید که این پسر منو میخواست و گفت ما نمیدونستیم 2 ساله این پسر میاد میره، اسمش هم حسین بود، تو رو میخواست. اینو برو ساعت 5-6 غروب شد دیدیم 3 تا 4 تا ماشین جمعیت ریختن تو حیاط ما. حیاط ما چیه؟ گفت پسر ما رفته تو اتاق در رو بسته میخواد خودکشی کنه. که بعد از 3 شب اینا جواب بله دادن و اومدن یه شین و خورونی کردن، یه جشن کوچیکی گرفتن و نمیتونستن، چون هر دوتا ما کوچیک بودیم عقد نمیکردن. گفتم بعد از 2 سال این پسره باید بره سربازی بیاد، بعدن ما اینا رو عقد کنیم. ناپدریم اومد برگشت به من گفت فکر نکن که یک روزی تو به آرزوی خودت میرسی، به حسین میرسی. این آرزو رو باید به گور ببری. پسره بعد از 2 سال رفت سربازی. این ناپدریم رو چیکار میکنه؟ با بابای ایشون دوست میشه. بابای ایشون دنبال این میگشت که ازدواج دوباره داشته باشه. بعد برگشت بهش گفتش که تو هر کاری بگی من میکنم، بیا این دختر منو بردار. بابای اینم زمانی که من گفت من پدر مادری پیری دارم، کسی نمیتونه اینا رو ترخوش بکنه، من اینو میبرم هم بیاد کلفت کارگری پدر مادرم بکنه هم زن من بشه. و این ابوی خدا بیامرزم به خاطر اینکه بیاد منو بندازه سر پدر مادر شوهرم که بتونه که اینا رو من نگهداری کنم، به شوهرش گفتش که نه من خودم همراه تو میام میرم میشینم محضر امضا میدم که شوهرم اینو بگیره. ما اومدیم این شرایط قبول کردیم. از همینجا زندگی من تازه شروع شد. بدترین شرایط زندگی داشتم. هر کی منو به یه چشم دیگه میدید، هر کی منو به چشم حبوبی زن دوم میدید. پدر شوهری داشتم اذیت میکرد، مادر شوهر مریض داشتم، شوهر وسواس و بددل داشتم، اجازه نمیداد مهمانی برم، بیرون برم.
لباس بپوشم، آرایش بکنم. تمام این شرایطا رو منو محدود میکرد. میخواستم برم خونه بابام، میدیدم نامادری است. میخواستم برم خونه مامانم، باز میدیدم ناپدری است. یعنی پناهگاه نداشتم. زمانی که من رفتم تا وارد خانوادهشون شدم، یعنی طوری بود که 5 تا بچه داشت، 4 تا دختر داشت، یه پسر، همه قد و نیم قد. یعنی من باهاشون بزرگ شدم. خانومش خدا بیامرز همش میگفتش که چون میدونست من ناپدری داشتم، نامادری داشتم، چون دیده اومده من دارم زحمت پدر شوهر مادر شوهر میکشم، همش دلسوزی منو میکرد. برای من مثل یک مادر بود. زمانی که ازدواج کردم، خونهشون عید که میشد شبیه خان بود. من برای تا 10 روز 10 مدل شیرینی خونگی درست میکردم. همه رو تو قابلمه رویی میچیدم. هر کی میومد میگو وای چقدر خوشمزه است، 1 کیلو میدادم ببرید. شیرینی هایی که درست میکردم مثلا میدیدم دست شما، میدیدم 1 بار میدیدم که شما مثلا این به آرد برنج چیزی رو درست کرد. 1 بار به من میگو. میرفتم خونه سریع این کار رو چیکار میکردم، خودم در جا انجام میدادم ببینم میتونم. میدیدم میتونم. همه میگفتن تو کلاس رفتی؟ گفتم به خدا من کلاس نرفتم. گفت مامانت تو یاد داد؟ گفتم نه، اتفاقا مامان منم هیچی من یاد نداد. دوست داشتم، هنر رو دوست داشتم. اصلا زمستون برای پسرام دخترام لباسای من براشون میبافتم که هیچ کس باورشون نمیشد این دست بافته. آرایشگری میکردم. پدر شوهرم اجازه نمیداد کسی بیاد تو خونمون. پدر شوهرم میرفت تو اتاق، در رو میبست. من در اتاق خواب خودمون میبستم. روزی 1 2 تا از خانم‌ها رو بنده ابرو میکردم، زیر ابروش میگرفتم. بعد من به باباش میگفتم بذار من یه دونه آرایشگاه باز کنم. گفت نه، تو آرایشگاه باز کنی بچه‌ها رو کی باید بزرگ کنه؟ پدر مادر منو باید کی داشته باشه؟ تو بدترین شرایط همیشه میگفتم من میتونم، من میکنم و میکردم. من مثلا با دختر خوندم میرفتیم خیاطی، میومدیم 2 بار 3 بار رفتم. همیشه یه خواهرش میشینه میگه 5مین بار اومدم دیدم این داره چادر میبره، 3مین بار اومدم دیدم داره دامن میبره. گفت من گفتم تو چیکار داری میکنی؟ گفتم من میتونم. گفت اینقدر اراده قوی داشت، اراده میکرد. ما میبریدیم، سنجاق میزدیم، من مثلا الگو میگرفتیم، این بدون الگو چششو میبست و قیچی میگفت. هر کسی میدید میگفت چادر میخوای من برات میدوزم. انقلاب که شد، شوهرم خب خیلی قراردادهای سنگین تو دولت بسته بود، پیمانکار خیلی قوی بود تو محمودآباد. ورشکست که شد، سکته قلبی کرد، قلبش عمل کردن. بهش میگفتم مرد حالا دیگه انقلاب شد و ورشکست شدی و مشکلات پیش اومده، برای همه هست و فقط برای ما نیست و شما بیا مثلا بیا برای یه سوپرمارکت بزن. چون برای خودش خیلی آدمی بزرگی بود، میگفت برای من نیست که من برم جای سر کار. من دیدم شوهرم بیکاره نمیتونه سر کار بره، چیکار کردم؟ شروع کردم به زعفران فروختن. یک دوستی دارم این از مشهد زعفران میخرید، مسقال 2 تومن، 20 مسقال 20 مسقال به من میداد. من میبردم مسقال 2500 میفروختم. خرج زندگیمو همینجور تو جیبم هیچ وقت نمیذاشتم خالی باشه. صبح 3 شنبه میرفتم زیارت عاشورا، بعد از ظهر 3 شنبه و 2 شنبه میرفتم هیئت. همه میدونستن تو کیف من زعفرونه. سفره زیارت عاشورا رو میذاشتم، نگاه میکردم ببینم کی میاد. اینکه ناخودآگاه خانم محمدی 2 تا زعفرون بده. خانم محمدی زعفرون آوردی؟ نه ندارم که. خانم محمدی 5 تا زعفرون. وقتی برگشت به خونه که داشتم میرفتم انقدر خوشحال بودم، من چند تا زعفرون، هر زعفرون 500 تومن سود میکردم دیگه. یه مستاجری داشتیم یزدی بود، برگشت گفتش که بیا بریم امروز باغدایی، اینا نظری میدن عاشورا بریم. گفتم باشه. رفتم دیدم که اینا قیمه داشتن، قیمه درست کرده. قیمه رو باز یه زنه اومد درست کرد.
این قیمه از بس آب خالی بود و لپه خالی بود، فقط گوشت و سیب زمینیشو دادم به مردم و آب و با لپش تای دیگ مونده. همونجا که نشسته بودم یهو برگشتم گفتم که امساله که گذشت، اگه من سال دیگه زنده موندم، من میام به جای اینکه قیمه بپزیم براتون کشمیش پلو با گوشت میپزم. سال دیگه شد و ما اومدیم 2 تا گوسفند و همین سرای محمود آباد کشتن و اینو کشمیش پلو با گوشت دادیم. اینا خوردن و به به چه زدن و سال دیگه 2 تا گوسفند شد 4 تا، 4 تا گوسفند شد 5 تا. این غذای پختن روز عاشورای من باعث شده که شدم آشپز حج زیارت. یه روزی پدر شهید خونه شماره ما رو زنگ زد و به همون دختر بزرگم من برگشت گفت مامانت شنیدیم آشپزی بلده. گفت آره. گفت ما میخوام اینو مجانی ببریم سوریه. اولین بار میبریم، اگر ازش راضی بودیم اولین بار بهش حقوق نمیدیم، دوم بار براش حج زیارت حقوق میبندیم. رفتیم سوریه آشپزی. هر زائری که همراه ما بودن اومدن از کاروان ما تشکر کردن. ما واقعا لذت بردیم، ما کیف کردیم. عجب غذایی بود، عجب مرغی بود. از بسی که تعریف منو کردن، آخر سر که بنا بود هتل تحویل بدیم، نفر 10 تومن روی میز برای من انعام گذاشتن. اون موقع 80 تومن یا 90 تومن برای من انعام جمع شد. بالای 30 بار 40 بار من این راه سوریه ترکیه رو رفتم اومدم. حقوق من یواش یواش بیشتر کردم. شیر شده بودم. حالا زندگی من یه خورده تو غلطک افتاد از طریق همین آشپزی. اینقدر سرمز گمرک منو گرفتن، بازداشت کردن، پرونده سازی کردن، جنس داشتم. دیگه از حقوق خودم 150 تومن اینجا 200 تومن 300 تومن از قرض‌حسنه وام میگرفتم، میذاشتم رو حقوق خودم، جنس می آوردم میفروختم. از جهیز عروس بگیر تا لوازم خونگی میخواستم، به من میگفتم می آوردم. خب من پاسپورتم مور ورود و خروج بیش از اندازه خورده بود دیگه. گمرک اطلاع میدادن که یک پاسپورتی اگه خیلی مار خورده است حق 1 کیلو بار آوردن نداره دیگه. ولی خب من می آوردم 3 تا ساک زدم، 3 طبقه بار می آوردم، 3 سود اینجا رو هوا با فروش میرفت. این آخرین بار که میخواستم بریم کربلا، یهو تلفن زنگ خورد، به ما گفتن که تنها برادرم رو از دست دادم. کربلا رفتن من و سوریه رفتن من قطع شد. حدود 8 ماه 7 ماه حالت تشنج و جنون داشتم. 5 بار 6 ماه داداشش منو برد نور پیش دکتر مشاور روانپزشک، صحبت کرد با من، گفت جریان اینجوریه. این عشق آشپزی داشت، چند سال میرفت سوریه. حدود 8-10 سال من سوریه کربلا میرفتم میومدم دیگه. دکتر مشاوره با من چند جلسه صحبت کرد. پسرم گفت شما اینجا یه مغازه کوچیک بزن، نه اینکه بیا رستوران بزنی. این همین توی مغازه پخت و پز کنه حالش خوب بشه. یه روز منو گرفت آورد تو ماشین گذاشت، نمیخوای بیا برات مغازه گرفتم ببینی؟ خیال کردم من اذیت میکنه. منو گذاشت تو ماشین و آورد، دیدم آره یه مغازه کوچولو تقریبا 25 متری بود. گفت مامان از همین فردا شروع کنی و دوستان میخوام بیان اینجا دستپخت تو رو بخورن. انگار یه بچه کوچولو رو داشت گول میزد. یه کشمیش پلو برمق درست کن که ما مراسم افتدا چی میگی؟ باورم نشد. وایسادم و غذا درست کردم و آقا دوستا بخشدار، شهردار، فرماندار، اینا با وحید دوست بودن، مدیر بانک بود دیگه. اینا اومدن شیرینی آوردن، گل آوردن. یه مغازه کوچولو. منم خیلی شیر شدم. اولین روز کشمیش پلو برمق درست کردیم به همه دادیم و آقا فردا شد و گفت مامان فردا چی درست میکنی؟ اصلا واقعا ذهن منم خطور نمیکرد که یک روز بتونم رستوراندار بشم. تا اینکه ما از این مغازه کوچیک انقدر دیدیم هی مشتری داره اضافه میشه، خانم چرا جا رو بزرگتر نمیکنی؟
چرا حجم غذاتو بیشتر نمی کنی؟ اومدیم از اونجا کوچ کشیدیم اومدیم دریای 44. اینجا یه مغازه بزرگتر گرفتیم. این دومی جایی که رفته بودیم اجاره اینجا خیلی سنگین بود برای ما. 1,800,000 تومان اون موقع برای ما خیلی سنگین بود. اسم نایتو چون خارجی بود عوض کردیم گذاشتیم چاش. اینجا برای ما سنگینه. همه اومدن زیر پای ما نشستن که شما بیاین یه تکونی بخوریم. خونه 350 متری رو فروختیم. حالا یه طرف هم اجاره خونه میدادیم، یه طرف اجاره مغازه میدادیم که توش داشتیم کار میکردیم، یه طرف باید قسط زمین رو میدادیم. خیلی به ما فشار اومده بود که ما اومدیم چیکار کردیم؟ مادر پسر نشستیم گفتیم بابا ما 1,800,000 تومان ما داریم اجاره میدیم. ما همین 1,800,000 تومان میتونیم ندیم، اب نداره، خرابه، دیوار نداره، گچکاری نیست، مجبور نیستیم درستش کنیم. میریم اون تو میشینیم از این اجاره میگیریم 4 تا کار برای خودمون انجام میدیم. اومدیم توش نشستیم، آب نداشتیم، گاز نداشتیم، برق نداشتیم، دور بر ما جنگل بود، خیلی مشکل داشتم. شما مثلا می اومدی پیش من بودیم، شما تو رو خدا داریم 2 تا دبه آب برام میاری که من میخوام برنج بپزم آب داشته باشم. ما در این حالی که بدهی شدید داشتیم، یه 14 میلیون بود و یه 20 میلیون بود و یه 30 میلیون. این 3 تا رو پسرم چک کشید. هر 3 تا این چک اون روز برگشت خورد. پسرم نبود، سرباز اومد حکم جلب داشت 30 میلیون. اولی که اومد دومی سرباز اومد حکم جلب گرفت 14 میلیون. سومی اومد 20 میلیون. من اینا که رفتن ها رو شروع کردم به گریه کردن. گریه که ساعت 11 ظهر بود. یهو دیدم یه زن شوهر جوان اومدن، ماشین میلیاردری زیر پاشون بود. بعد من نگاه کرد گفت خاله خانوم، قشنگ دقیقاً یادم این صداش، خاله خانوم چرا اینقدر چهره تو پریشون و غمناک کن؟ بعد اینه که گفت من زدم دوباره زیر گریه. گفت جای به این قشنگی خوشگلی چرا یه تابلو نمیزنی سر خیابون مردم پیدا بکنن که بیان تو بشینن، مشتری ندارین؟ من از خیلی گریه گفتم آره ما تازه اومدیم کوچ کشیدیم پولشو نداریم، دست بال ما خالیه، به خاطر همین تابلو نزدیم. گفت خب میتونی مادر یه سبزی پلو ماهی شکمپال به ما بدی؟ گفتم آره. آوردم و بعد غذا رو خوردن و گفت یه شماره کارت به من بده. قبل از اینکه شماره کارت رو بگیره بره رفت تو دفتر نوشت خدایا یه روزی من بیام خاله خانوم من چهرش غمناک و پریشون نباشه و انقدر مشتری داشته باشه که خوشحال و خندون باشه من ببینم. نوشت و زیرش رو امضا کرد و تاریخ هم زد. رفت. من اصلا نمیدونستم، خب سواد نداشتم بخونم، نمیدونستم این همچی آرزویی کرد برای من توی دفتر. رفت و این 10 تومن پول به حساب ما زد. این 10 میلیونی این برای ما معجزه شد. 2 تا 6 میلیون 2 تا دوستام رفتن قرضستانه وام گرفتن، یه 6 میلیون من وام گرفتم، 6 میلیون از این خواهرش گرفتیم. خلاصه پول رو هم گذاشتیم، پول 4 تا 5 تا بدهی ها رو نصف دادیم، کامل نه که اینا خیال نکنم ما کلاهبرداریم. یواش این رستوران ما اینجا راه افتاد تا سال دیگه شب دوم عید. امسال این آقا بر من آرزو کرد دوم سال دیگه دوم عید دست مادر پیرشو با زنشو میگیره میاد رستوران ما، میبینه رستوران ما همینجوری جمعیت.
هنوز یادم نیست که از ویزیتور چیزی برای رستورانم خریده باشم. من مثلا سال 4 تن سیر میخرم. 4 تن سیر رو 500 کیلو رو چرخ میکنم برای میز قاسمی، برای کشک بادمجون، برای سیرداغ، برای آش ماه رمضون. این 500 کیلو چرخ کرده رو میذارم تو سردخونه، سطل میزنم تا برای 1 سال. ترشی بادمجون خودم میذارم، ترشی مخلوط خودم میذارم. ماست شرکتی اصلا نداریم. من سال که میشه بالای 500 کیلو قوره فقط آب میگیرم. 500 کیلو قوره آب میگیرم. 3 ماه 4 ماه تابستون کلا ما ناسخاتون میدیم. یعنی هیچ چی رو ما از بیرون تهیه نمی کنیم. واقعا قربون خدا برم الهی که این نعمت رو نصیب من کردی. سلام بر باغچه‌های قشنگم، بر گوجه‌های محلی خوشگل خودم، سلام به کدوهای خوشگل خودم. به به. من از ساعت 8 صبح میام تا 5 غروب وای میسم. یعنی بیشتر کارهای اولیه رو، چون الان یه خورده بیمارم، اگر کنترل نکنم همه میگن نه یا کمتر بیا استراحت، ولی یه روز اگر نیام یه طرف میبینیم لنگه. بیماری من هم هموگلوبین من میاد پایین، بدنم خون نمیسازه. خون آمپول که دیگه ایران که اصلا پیدا نمیشه، از آلمان میگیرن با یخ میارن فرودگاه امام، دونه 350 میلیون. هر لحظه شب میخوابم میترسم. اون دکتر میگه پلاکت بالای خطرناکه، ممکنه خون لخته بشه. فکر و خیال میکنم، استرس میگیرم، بلند میشم، تپش قلب میگیرم. اصلا خود دکترها تعجب میکنن که چطور شما اینقدر بیمارین. باز نمیتونم، چون با عشق و علاقه این رستورانو به اینجا رسوندم و دل ندارم. من حاضرم که تا آخرین لحظه عمرم این رستوران رو پا وایسم، به مهمانام سرویس بدم. خانمای مازندران اکثرا پخته‌پز مازندرانی رو بلدن. هرچی هم بلد باشن، قلق رستوران خودمونه که ندارن، دستپخت مثلا چاشنی خودمون رو ندارن. ما اینا رو میاریم، آموزش میدیم. بعضی عشق آشپزی دارن. خیلی حدود 3-4 نفر آوردم، 2 سال بودن ظرفشور بودن، 2 سال 3 سال 1 سال ظرفشور بودن. بعد 1-2 سال اینا رو آوردم زیر دست خودم، کردم کمک آشپز. می اومدم میگفتن حاج خانم ما آرزو داریم بیا آشپزی یاد بگیریم. اینا رو یواش یواش تنها نمیذاریم، خودم بالا سرشون هستم. مثلا بهشون میگم مرغ و قاز و اردک رو صاف کنین، شکمپار کنین، وقتی چیدین میخوان چاشنیشو بریزین به من بگین. میام به من میگن، همینجور یواش یواش میبینم که اینا یاد میگیرن. اون وقت چیکار میکنیم؟ میبینیم که اینا به درد آشپزی من میخورن. میام با اینا قرارداد میبندیم، صحبت میکنیم، حقوقشون رو به اندازه تعداد موندن ساعت کاریشون میبندیم. وای میستن پیش من. بعضیا میبینم 7 سال وایسادن، بعضی میبینم رفتن برای خودشون رستوران زدن. از اینکه میان اینجا منو دوست دارن و علاقه به من دارن، خاطره خوبی از من دارن، من خوشحالم. چون خودم سختی کشیدم. وقتی میرم توشون میبینم واقعا چه زن قوی هستن که با 2 تا بچه، با اجاره خونه، صبح میان غروب میرن خونه. سعی میکنم بیشتر حمایتشون کنم، بیشتر محبت بهشون بکنم، حقوقشون و هواشون داشته باشم. کالایی اگر بتونم بهشون بدم به موقع باید بهشون بدم، یا کمکی براشون باشه اون کمک براشون انجام میدم. این دورانی که یک سری اینجا هستن دارن، من خودم داشتم، اینا رو درک میکنم. میفهمم که مثلا برای 1 کیلو گوشت یا 1 کیلو بار یا برای 100 تومن پول یه وقتی یه خانومی بیاد به من مراجعه بکنه، هیچ وقت اینو دست خالی نمیذارم بره. یه دختری بود میومد یک ماه خونه من بود، میگفت من از دست نامادری الان 3 بار میخوام خودکشی کنم. گفت ما نامادری میخواد منو بده به مرد پیرمرد 70 ساله. یه دونه پسر بچه
اردبیلی تو یکی از باغ‌های دوستم میخوابید. هیچ کس پدر نداشت، مادر نداشت. اون دوست من اومد چند شدم پدر مادر پسره، من شدم مادر دختره. اومدم اینا رو خونه خودم سفره عقد گذاشتم. این پسر و دختری که هیچ کس رو نداشتم برای اینا تو خونه خودم عروسی گرفتم. جهیز برای این دختره درست کردم. خوشحالم که خیلی از این کارهای خیر کردم. روغنش هم مهندس کافی دیگه. اونم چاشنیش آماده است. بردک دیگه نزدیکه. دراشونو بذار دیگه. چاشیاشو زدیم. سردست هم شعلهش کم کن. کامزنگی خسته نباشی. همه کارا ردیفه؟ خسته نباشی. چون سواد نداشتم، پسرم خودش مدیر بانک بود، دید نه یواش دید واقعا کارم خیلی سنگینه. من نمیتونم یه آدمی که نه سوادی دارم نه خوندن نوشتنی دارم نه هیچی نمیتونم. این چیکار کرد؟ استفاده داد و تلاشی کرد با فکری که داشت، با تفکراتی که داشت. شب میخوابید بلند میشد یه تصمیم میگرفت. زمین خالی رو یهو دیدم دریاچه درست کرد. بعد از اینکه دریاچه درست کرد دیدم یهو 2 نیسان ماهی آورد توش ریخت. بعد از یهو دیدم دارم طراحی چیکار میخوام پل بزنم. من بارها پیش اومده بهش گفتم پسر درست من آشپز خیلی ماهری هستم، عشق آشپزی دارم، ولی در کنار تو من موفق شدم. همیشه از بیرون حس خوبی داشتم و خودم خب هر وقت مهمونی که داشتم اگر می‌خواستیم بریم چه غذا بخوریم همیشه میومدیم اینجا. این قدرتی که حالا خاج حالم داره از سختی‌هایی که کشیده میاد. میدونین هیچ وقت یک دریای آروم ناخدای درست درمان نمیسازه، اصلا ناخدا نمیسازه. چیزی که باعث میشد ایشون در واقع بخواد تلاش بکنه و بخواد این در واقع همبستگی خانواده رو حفظ بکنه بچه‌هاش بودن. یعنی حتی از حالا خدا پدر بزرگمو بیامرزه، ولی حتی از سمت شوهرش هم حتی خیلی حمایت نشده. من از حاج خانم قدرت، صمیمیت، مهربونی، خوشقلبی یاد گرفتم. واقعا هم مثل خانواده‌ام. اومدم محمود آباد که زندگی کنم، دنبال کار بودم. بعد که یکی از کاریابی‌های همین منطقه که رفتم گفتن که اگه کار رستوران دوست داری، رستوران سنتی چاش خیلی معروفه و پرسنل خانم قبول میکنن و بیشتر چون خودشون کارآفرینن خانمایی که سرپرست هستن و بیشتر پذیرش میکنن. همین که یکی مثل مامانم از یه هیچی چنین چیز بزرگی برای خودش تنهایی ساخته، این دستاورد دیگه. هر وقت خیلی ناامید میشم به این فکر میکنم که من چرا باید از دنیا فردا بترسم. من بابام از بالاترین نقطه‌ای که یه آدم میتونه تجربه کنه وقتی هیچی نداشت پایین تجربه کرد و مامانم از پایین ترین جایی که یه آدم میتونه زندگی بکنه خودش و بقیه رو کشیده بالا. این هم بالا رو دیدن هم پایین رو دیدن تو روزایی که خیلی بهم سخت میگذره خیلی کمکم میکنه. میگم تو میدونید که هیچی موندنی نیست، نه اون بالاه نه این پایینه، هر دوش میتونه عوض شه. افتخار میکنم که دختر مادریم که بهم یاد داد همه چی میتونی بسازی. ببین شاید تیکشی و شاید اصلا چیزی وجود نداشته باشه لحظه که داری شروع میکنی، ولی میتونی بسازی اگه صبر کنی. ولی شاید 20 سال ولی میشه. موفق باشیم دوستیم. ممنون. انشالله تن سالم. همه اینا جزء خانواده منه. ممنون. سلامت باشی، موفق باشی. من امیدوارم که هر خانومی که زحمت میکشه برای زندگی خودش تلاش میکنه خداوند کمکشون کنه همه خانم‌ها موفق باشن. خوشحالم برای همه خانم‌ها که
من سواد ندارم، تحصیل کرده نیستم، ولی بر سر تجربه و سختی هایی که کشیدم 2-3 تا چیز آدم رو خیلی تو زندگی نگه می‌داره. یکی صبره، یکی گذشته. هر کسی هر چیزی اراده بکنه بهش میرسه. من الانشم امکان نداره یه چیزی رو اراده بکنم انجام ندم، میدم. اگه 4 دست و پا را بدم انجام میدم. سخته، درد داره، نمیتونم، مشکل، ولی من میگم من باید این کار انجام بدم، میدم.